درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدر هنر گرامی هستم با یک مجموعه جدید. ما شاهنامه رو تا پایان داستان فریدون رها کردیم، اومدیم به یک موضوع جدید هست. با پدر هنر من ازشون خواهش کردم قبلا راجع به امشاسپندان ایرانی صحبت کنم برای ما و به ما بگن که چی اصلا داستان امشاسپندان، چی ما خیلی شنیدیم اینو، این حداقل خود من جایی اطلاعاتم خیلی کمه، نمیدونم تقریبا چیزی، و گفتم که فکرم لازمه برای اینکه یکی از اون تار پود فرهنگ ماست به قول معروف، و دونستن این موضوع خیلی کمک میکنه به اینکه بقیه معانی فرهنگی رو راجع به ایران بتونیم بهتر درک کنیم. میریم پیش پدر هومر جان، درود بر شما. با درود و آفرین بر تو افشین بسیار گرامی و با درود و آفرین بیشتر به دانشپژوهان جوان و دیگر جویندگان دانش که میکوشند بیخوبون فرهنگ بر جاوند بنیاد نیاکان خود را بشناسند و با شناخت همه سویه از این فرهنگ جهان‌آرا و رامش بخش ایرانشان را از دست تازی پرستان ایرانسوز پس بگیرند. چنانکه افشین گرامی گفت، بسیاری از جوانان دانشپژوه در کند و کاو هستی شناسانه خود از افشین خواستند که در بخشی از این برنامه‌ها به امشاسپندان بپردازیم و من با شادمانی بسیار این خویشکاری را پذیرفتم. ولی با آزمونی که در سالهای بسیار در این زمینه به دست آورده‌ام، بر این باورم که شناخت امشاسپندان جدا از دیگر بخش‌های اوستا و گات‌های زرتشت آسان و دارای ارزش بایسته نخواهد. از این رو اندرز پیر شاهنامه‌گوی توس را به کار می‌بندم که فرمود از آغاز باید بدانی درست، سر مایه گوهران از نخست. پس با بکارگیری این اندرز برویم به آغاز و کار این پژوهش را از همان آغاز بیاغازیم. گرامی، نامه اوستا یکی از ماندمان‌های کهن و شاید کهن‌ترین نوشتار به جا مانده از نیاکان فرمند ماست. از نشانه‌های به جا مانده پیداست که این گرامی نامه در روزگار ساسانیان بسیار کلانتر از اوستای امروز بوده است. در گفتاوردهای اسلامی گاه از 12,000 پوست گاو سخن به میان آمده که اوستا بر روی آنها نوشته شده. شوربختانه بخشای بزرگی از این گرامی نامه در یورش بیگانگان از میان رفتند. در زمان بلاش یکم اشکانی و پس از آن در روزگار ساسانیان در زمان اردشیر پاپکان به گردآوری و سامان بخشی اوستا کوششی پیگیر به کار گرفته شد. در راستای همین کوشش بود که گزارشی به زبان پهلوی بر اوستا نوشتند و آن را زند نام دادند و گاه هر دو نامواژه اوستا و زند را با هم آوردند. سپستر گزارشی بر زند نوشتند و آن را پازند نام دادند که زبانش پاکتر و روانتر از زبان زند است. اوستای کنونی که 1/5 اوستای روزگار ساسانیان دانسته می شود، دارای 21 نسک و 5 بخش است. نسک می توانیم بگوییم همان است که امروزه می گوییم کتاب. نخست یسنا یا یسنا که هر دو گویش درست است. به شم نیایش و ستایش که 72 فرگرد یا 72 فصل دارد. همینجا بگویم که خجستگی شماره 72 نزد ایرانیان برآمده از همین 72 فرگرد اوستاست. کستی یا کشتی بند سپیدرنگ باریک و بلندی است که از پشم 72 گوسفند سپید به دست بهتینان بافته می شود. هر زرتشتی زاده، پسر یا دختر، هنگامی که به سن 15 سالگی می رسد، برابر یک آیین بسیار باشکوه و شورانگیز این بند دین را 3 بار به نشان اندیشه نیک، گفتار نیک و کردار نیک بر کمر می بندد. چه باشکوه هست این آیین، نیست؟ این 72 تار نخل در 6 رشته به نشان
6 گامی آفرینش که گاهنبار گفته می شوند و هر رشته با 12 تار نخ به نشان 12 ماه سال به هم بافته و تنیده می شود. شماره 72 که همین 72 فرگرد اوستاست نزد ایرانیان از آن خجستگی برخوردار بود که ایرانیان شیعه مذهب شمار کشته شدگان کربلا که بیش از 350 تن بودن را 72 تن گفتند تا پرتو آن خجستگی را بر کشته شدگان کربلا نیز بتاباند. شمار کشته شدگان در ساختمان حزب جمهوری اسلامی در روز 7 تیر ماه سال 1360 کوچی را نیز 72 تن گفتند. بیشتر از 72 تن بودند. تا کشته شدگان در آن رخداد را نیز خجستگی و فرخندگی بخشد. این نشان می‌دهد که شماره 72 نزد ایرانیان چه اندازه برجاوند و بالا بلند است که برآمده از همین 72 بخش یسنا است. 17 فرگرد یسنا یعنی از یسنا 28 تا 34 و یسنا 43 تا 54 سروده های اشوزرتوش ورجاوند هستند که گاتها گفته می شوند. بخش دوم ویسپرت نام دارد. این واژه در اوستا ویسپرتو و به چم ستایش همه ردان است و 24 کرده دارد. بخش سوم یشتها هستند یا نیایشها، گردآورد سرودهای ستایش و نیایش اهورامزدا و امشاسپندان و ایزدان است و 21 یشت دارد. بخش چهارم وندیداد به چم آیین واروی دیو یا آیین در ستیز با دیو است. در این بخش از اوستا از آفرینش جهان، از پاکیزگی و نگهبانی آب، از پرهیز از مردار و پادفره و جز آن سخن در می‌آید. فرگرد یکم در آفرینش زمین و کشورها. فرگرد دوم داستان جم که در داستان شاهنامه، در داستان جمشید ما نگاهی داشتیم به این بخش. آنجا که اهورامزدا همراه با بهین ایزدان خود در کنار رود دائیتیای نیل همراه با جمشید و بهین مردمان روزگار او به همپرسگی می‌نشینند. این بخش در همون وندیداد است. فرگرد سوم خوشی و ناخوشی جهان. بخش پنجم اوستا خرده اوستا یا اوستای کوچک است. گردآوردی است از نیایش‌ها و نمازهای روزانه مزدا پرستان که از سراسر اوستا گردآوری شدند. دانش اوستا شناسی در روزگار نوین به کوشش تنی چند از دانشوران اروپایی آغاز شد. این را هم با اندوه بسیار باید گفت که اینجا هم اروپایی ها بودند که به یاری ما ایرانیان آمدند و ما را با این گرامینامه خودمان نیاکانمان آشنا کردند. نخستین کوشنده در این راستا یک دانشپژوه فرانسوی به نام ابراهام یاسنت آنکتیل دوپرون بود که در سالهای 1755 تا 1761 در هندوستان به فراگیری زبانهای پارسی، سانسکریت و چند زبان خاوری دیگر پرداخت و برای آموختن اوستا از یک موبد بزرگ پارسی به نام دستور داراب یاری جست. در آن هنگام موبدان اوستا را به بیگانگان نمی آموزاندند، ولی روزگار با آنکتیل دوپرون یار شد و در گرماگرم یک رشته رخدادهای نیکوبد موبد دستور داراب او را به شاگردی پذیرفت و این نخستین بار بود که یک موبد زرتشتی به یک نازرتشتی اوستا را آموزش می‌داد. این هم از بخت بلند ما ایرانیان بود. آنکتیل دوپرون در بازگشت به فرانسه دست به کار برگردان اوستا شد و در سال 1771 زند اوستا را در 3 پوشینه به چاپ رساند، در 3 جلد، و به نوشتن زندگی نامه کوچکی درباره زرتشت و آنچه به نام او گفته شده است پرداخت. دیری نپایید که یک دانشپژوه دیگر فرانسوی به نام اوژن بورنوف که کوشش بسیار در خواندن
دبیری میخی هخامنشیان به کار برده بود، پس از آموختن زبان اوستایی هات یکم اوستا را در سال 1883 به چاپ رساند. از دیگر کوشندگان که در زمینه اوستا شناسی نامهای بزرگ از خود بر جای گذاشتند می توانیم از ویلیام جونز، امانوئل راسک، اوگن بورنوف، شپیگل، جیمز دارمستر، مارتین هوک، وست، تارا پوروالا که بسیار جایگاه والایی دارد این تارا پوروالا در اوستا شناسی، و دوشنگیمن و بس بسیاران دیگر نام برد. نخستین اوستا شناس ایرانی جاویدنام دکتر ابراهیم پورداوود زاده شده در 20 بهمن ماه سال 1264 در رشت و در گذشته در روز 26 آبان ماه سال 1347 در تهران بود. تا این زمان پیوند میان شاهنامه و اوستا برای ایرانیان و دیگر دانشپژوهان جهان شناخته نبود. یعنی مردم جهان به ویژه ما مردم ایران نمی توانستند آن پیوندهای بسیار تنگاتنگ میان اوستا و شاهنامه را بشناسند. چرا؟ چون اوستا را نمی شناختند. و از آنجا که اوستا شناخته شده نبود، بسیاری از رازوارگی های شاهنامه هم پنهان ماند تا روزگار استاد ابراهیم پورداوود. دانشورانی مانند استاد بهرام فروشی، استاد محمد معین، استاد محمد مقدم، دکتر احسان یارشاتل و دکتر جلیل دوستا که اوستا شناسی را در پیشگاه استاد ابراهیم پورداوود آموخته بودند و دیگرانی مانند استاد فریدون جنیدی و زنده یاد شاهرخ مسکوب، یار بسیار ارجمندی که من بسیار او را دوست می داشتم و او هم مهر ویژه‌ای به من داشت، اندک رگه هایی از پیوندهای شگفت‌انگیز میان شاهنامه و اوستا را دیدند و با دیگر دانشپژوهان در میان گذاشتند. از اینجا بود که برای نخستین بار این پیوندها و این بستگی میان اوستا و شاهنامه رخ نشاند و شناخته شد. بدین شیوه این گرامی ترین نامه دینی ایرانیان یعنی اوستا در دست جویندگان دانش جا گرفت. بسیاری نه از روی باور بلکه حتی نه از روی مهر بلکه تنها برای شناخت رازوارگی های شاهنامه به اوستا روی آورد و امروز بیش از همیشه نگاه دانشپژوهان جوان به سوی این گرامی نامه کشیده می شود. بشود که شما جوانان بارون پدران و مادران خود به این گونه بنمایه های نیاکان بپردازید. همینجا بگویم که آموزش زبان و دبیری اوستایی و شناخت درونمایه اوستا و پیوند میان اوستا و شاهنامه و جهانبینی زرتشت همراه با دیگر زبانهای ایرانی مانند پارسی سره، زبان پهلوی، زبان سریانی، زبانهای کردی، آذری، تالشی، ارمنی، عبری و دیگر زبانهایی که در ایران به کار رفتند و هنوز به کار میروند به زودی در دانشگاه جهانی کوروش بزرگ از روز 6 فروردین ماه آینده آغاز می شود. این یک آگاهی بسیار شادی بخشی است برای همه شما همیهنان و جویندگان دانش که پس از بیش از 12-13 سال کار و کوشش شبانه روزی و گذر از راهپندهای بسیار سخت گذر رسیدیم به اینجا که از 6 فروردین ماه که خجسته روز نوروز بزرگ هست، روز اشوزرتشت برجاوند، این آموزه ها از دانشگاه جهانی کوروش بزرگ از راه دور آغاز می شود. جویندگان دانش می توانند از همکنون در تارنمای این دانشگاه به نشانی cyrusuniversity.org نام‌نویسی کنند. آموزگارانی که بتوانند در کار آموزش هر یک از این زبانهای ایرانی مانند آذری، کردی، تالشی، عربی، بلوچی، ارمنی، آشوری، پهلوی و دیگر زبانهای ایرانی یاری رسان باشند را نیز به همکاری فرا می‌خوانم. در همینجا پرسیدنی است که
چرا فرزندان پاکسرشت ایران بوم با این گرامی ترین نامه دینی خود بیگانه ماندند؟ پاسخ بسیار روشن است. در پی یورش تازیان مسلمان و پذیراندن آیین بیابانی خود به زور تیغ و تازیانه و کشتن و خون ریختن و سوزاندن و آسیاب‌ها با خون مردم بیگناه و فرهنگساز ایران چرخاندن، آتشکده‌ها و نیایشگاه‌های ایرانیان به ریخت مسجد درآمد. قرآن و احادیث و در پی آنها نهج البلاغه و نهج الفصاحه و دیگر بنمایه‌های خردسوز تازی بر جای اوستا و دیگر نوشتارهای دانشی که ایرانیان نشستند. دیری نپایید که ایرانیان پاکسرشت و آزاده با فرهنگ و دین و آیین نیاکان خود اندک اندک بیگانه ماندند، تا جایی که تنها در دو سه سده 200 یا 300 سال پس از این رخداد بدشگون ایران ویرانگر، بزرگمردی مانند انوشروان، ابو منصور، محمد، پور عبدالرزاق از بزرگان خراسان که فرمان به گردآوری شاهنامه داد، از نیاکان خود هیچ نمی‌داند. 200 سال یا 300 سال بیشتر نگذشته است از این یورش خانمانسوز تازیان مسلمان بر ایران، چون این بزرگمردی که دلباخته میهن خود و دلباخته نیاکان خود است، نیاکان خود را نمی‌شناسد، هیچ نمی‌داند، ولی یک مهر ویژه‌ای دارد، در درون آتش مهری دارد نسبت به ایران، ولی کدام ایران؟ ایرانش را نمی‌شناسد. یکی پهلوان بود دهقان نژاد، دلیر و بزرگ و خردمند و راد، همین ابو منصور را میگوید. پژوهنده روزگار نخست، گذشته سخنها همه باز جست. گذشته سخن همان است که امروزه میگوییم تاریخ. این بزرگ مرد برآمده از خراسان میخواهد سرگذشت نیاکان خود را بداند، نمیداند. میداند که هیچ نمیداند. همه چیز در تندباد اسلام و مسلمانی برباد رفته است، هیچ بر جای نمانده است. ز هر کشوری موبدی سال خرد، بیاورد و این نامه را گرد کرد، یعنی اون خدای نامه را گرد آورد. از سیستان، از آذربایجان، از کرمان، از جای ایران دانشوران را گرد هم آورد. هر یک از اینها اگر پاریی یا یادی داشتند از نیاکان، همه را گرد هم نشاند و این خدای نامه گردآوری شد. بپرسیدشان از نژاد کیان و از آن نامداران فرخ گوان، که گیتی در آغاز چون داشتند، که ایدون به ما خوار بگذاشتند. چگونه سر آمد به بد اختری، بر ایشان همه روز گندآوری. اون روزگار دلیری، اون روزگار سروری ایرانیان کجا رفت؟ چه شد؟ چه بلایی به سر باغ آمد؟ چه شد که ما چنین شدیم؟ نمیداند. نمیداند این بلا همان است که نام خود این بزرگمرد می شود ابو منصور عبدالرزاق، پور یا ابن عبدالرزاق. این را نمیداند. زمان باید تا بداند، تا کسی مانند فردوسی بیاید به میدان و آنگاه او را بیاگاه ماند که چه بلایی به سر باغ آمد. گستری این از خود بیگانگی تا بدانجاست که فردوسی بزرگ هم با همه دانش و بینشی که دارد، همیهنانم فردوسی را میگویم اشکانیان را نمیشناسد، تا چه رسد به هخامنشیان و دیگر پیشینیان خود. نمیشناسد اشکانیان. خودش میگوید که تنها نامی از آنها شنیدم. چرا؟ چون همه چیز برباد رفته است. در این طوفان بنای اسلام و مسلمانی همه چیز برباد رفته است. در پی یورش مسلمانان و اسلام پذیری ایرانیان
در زیر تیغ و تازیانه دیوان بیابانی، کسانی که دارندگان و کدیوران آن سرزمین فرهنگ خیز بودند، میبایست میان مرگ با شمشیر یا زندگی زیر پیمان ننگین ذمه یکی را برمی‌گزیدند. بر پایه این پیمان ذمه، اگر نشنیدید بدانید، پیمانی بود که اگر یک نامسلمان در سرزمینی مانند ایران نمیخواست مسلمان بشود، میبایست این پیمان را میپذیرفت، میبایست گردن مینهاد به چنین پیمان ننگینی. کدام پیمان؟ خب مردم ایران چه کسانی بودند؟ زرتشتیان بودند. همین زرتشتیان مردم ایران بودند. امروز ما به گونه‌ای از زرتشتیان سخن میگوییم انگاری که از یک وصله ناجور سخن میگوییم. از یاد برده ایم که ما همه زرتشتی بودیم، همه شما زرتشتی بودید. گاه گفته می شود آقا این عید نمیدانم این جشن سده جشن زرتشتیان است. خب شما مگه زرتشتی نبودید؟ برابر این پیمان ذمه، پیمان بسیار بسیار شرم‌آور و ننگین که نشان از شرم و ننگ اسلام و مسلمانی دارد، زرتشتیان میبایست افزون بر مالیات سرانه مالیات دیگری به نام جزیه به حکومت اسلامی میپرداختند و هر گونه خارشماری را بر خود روا می‌داشتند. یعنی افزون بر این که برابر دیگر هممیهنان خود یک مالیات میبایست به حکومت میپرداختند، یک مالیات افزون بر آن به نام جزیه میبایست به حکومت اسلامی میدادند. میبایست این جزیه همراه با زدن پسگردنی و دیگر رفتارهای خارشمارنده انجام میکرد تا اهل ذمه خود را پست و فرومایه یا فروتر مسلمانان ببینند. یعنی هنگامی که حاکم شرق نشسته است و میخواهد این جزیه از دست ایرانی بستاند، باید هم جزیه را بگیرد، هم یک پسگردنی به گردن این مرد یا زن زرتشتی ایرانی بزند، اهل ذمه. از آنجایی که زرتشتیان نجس شمرده می شدند، هنوز هم از دیدگاه مسلمانان باورمند نجس شمرده می شوند، در روزهای بارانی نمی بایست از خانه های خود بیرون می آمدند تا آبی که از پیکر آنان بر زمین ریخته می شود زمین را ناپاک و نجس نسازد. شما ببینید دامنه این همه تباهی و خارشماری ایرانیان را چه اندازه ننگ و شرم دارد بر یک ایرانی که خود را یک مسلمان پایورز به چنین آیین بیابانی بداند. من میدانم همیهنانم که در پایانی زندگانی خود چه اندازه بر دشمنان خود می افزایم، ولی به راستی شرم و ننگ باد بر کسانی که اینها را میخوانند و میدانند و هنوز هم میخواهند از این آیین بیابانی پدافند کنند. زرتشتیان نمی بایست خانه های خود را بلندتر از خانه های مسلمانان می ساختند. زرتشتیان نمی بایست آتشکده نوینی برای خود می ساختند. مسلمانان هر زمان که می خواستند می توانستند نیایشگاه های بجامانده زرتشتیان را ویران کنند. همان رفتاری که امروزه هم حکومت ننگین دامن اسلامی با هممیهنان بهایی ما می کند و با دیگران و با سنی مذهب ها. شما نگاه کنید چه می کند حکومت ننگین دامن اسلامی با هممیهنان ما در بلوچستان و در کردستان که هر دو مسلمانند، مسلمان شیعه مذهب، ولی ببینید چه می کنند. دامنه این همه زشتکاری و این همه پتیارگی. حالا برویم تازه این در روزگاری است که سازمان های دراز و نمیدونم دراز دامن و بزرگ حقوق بشر و سازمان ملل متحد و چه این یابه ها در چنین روزگاری چنین میکنند با هممیهنان خود. نگاه کنید 1000 سال پیش، 1400 سال پیش که هیچ یک از این قانونمندی ها در جهان نبود، هیچ یک از این آیین های جهانی حقوق بشر و دیگران نبود، آنها بیگانگان با مردم ایران چه کرده اند؟
این مسلمانان، این الله اهرمن سرشت. زرتشتیان نمی بایست در همبودگاه‌های همگانی و در برابر دید دیگران آیین‌های خود را به جای می آوردند. من که میگویم زرتشتیان بهتر است بگویم ایرانیان، ولی از اونجایی که سخن درباره زرتشت و آیین زرتشت است بهتر است بگویم زرتشتیان. زرتشتیان نمی بایست از مسلمان شدن فرزندان خود جلو می گرفتند. شکافتن آرامگاه زرتشتیان یا نبش قبر شایسته پیگرد نبود از دیدگاه مسلمانان و مسلمانان می توانستند هر زمان که بخواهند آرامگاه زرتشتیان را زیر و زبر کنند. همان کاری که امروزه با گلستان بهائیان می کنند. زرتشتیان اگر پیمان ذمه را نادیده می گرفتند و یا از آن سر می پیچیدند کافر حربی شمرده می شدند و آبرو و جان و مال و والامندیشان را از گذرگاه باد می گذاشتند. اگر کسی مالشان را می برد و یا به زنان و دخترانشان دستیازی می کرد و یا جانشان را می گرفت سزاوار پیگرد دانسته نمی شد. زرتشتیان آزاد نبودند که فرزندان خود را به گونه‌ای بارآورند که پیرو دین پدرانشان باشند. از این رو نمی بایست فرزندان خود را از رفتن به قانونهای اسلامی باز می داشتند. اگر چنین می کردند نه تنها فرزند از آنها گرفته می شد بلکه جان خود را هم از دست می دادند، کشته می شدند. به همین سادگی. زرتشتیان نمی بایست درباره آموزه های دینی خود با دیگران سخن می گفتند. یعنی یک زرتشتی نمی توانست با من نازرتشتی درباره آیین خود سخن بگوید که ما زرتشتیان به اندیشه نیک، گفتار نیک و کردار نیک پایبندیم. ایران حق نداشت بگوید. اگر میگفت کشته میشد. از همین رو در 1400 سال گذشته این مردم پاک سرشت، این هم میهنان خوب زرتشتی ما که نژاد ترین تبار ایرانی هستند هرگز دلیری نکردند که از آیین جهان آرای خود با دیگر همیهنانشان سخن به میان آورند. هنوز هم دلیری نمی کنند مگر کسانی مانند من که زرتشتی زاده نیستند بیایند و دلیرانه از زرتشت و آیین زرتشت سخن بگویند. خودشان نمی گویند. چرا؟ چون هراس از این دارند که آسیبی خانمانسوز بر همبودگاه زرتشتیان از سوی مسلمانان زده بشود. زرتشتیان نمی بایست از اسلام و آموزه های خردسوز آن خورده می گرفتند وگرنه کافر حربی شمرده می شدند و ریختن خونشان پاداش این جهانی و آن جهانی برای کشنده در پی داشت. زرتشتیان نمی بایست بجز اسلام دین دیگری برمیگزیدند. اگر میخواستند دینی بجز دین خود برگزینند میبایست تنها اسلام را برمیگزیدند. یعنی یک زرتشتی نمیتوانست برود مسیحی بشود، کشته میشد. میبایست اگر میخواهد دین دیگری بپذیرد برود مسلمان بشود، آن هم از جنس شیعه. همه مانداک پدر و مادر، یعنی میراث پدر و مادر زرتشتی به فرزندی میرسید که به اسلام گرویده باشد و یا چنین وانمود کند به دروغ. پدری 5 فرزند دارد، پسر و دختر. پس از درگذشت یکی از اینها میتواند این رخ داد، این که میگویم میتواند در روزگار ما، در روزگار خامنه‌ای رخ داد. چنین پدری درگذشت و چنین پسر ناپاکی نامه نوشت به خامنه‌ای که من مسلمان شدم. ببخشید، نامه نوشت، استفتاء کرد، پرسید که اگر در خانواده زرتشتی یکی از فرزندان مسلمان شده باشد مانداک پدر به کدام از یک فرزندان خواهد رسید؟ خامنه‌ای فتوا داد با آنکه مسلمان شده است. سپس گفت من مسلمان شدم. همه مانداک پدر را از آن خود کرد و خواهران و برادران را بی بهره از مانداک پدر. فرزندان دیگر کمترین بهره از مانداک پدر و مادر نمی بردند. شوربختانه این شیوه نامردمی هنوز هم
در جمهوری اسلامی روایی دارند. اینها زیانهایی بودند که همیهنان زرتشتی ما در راه پاسداری از آیین ورجاوند بنیاد نیاکانشان بر خود هموار کردند و بر باورهای خود استوار ماندند. کشته شدند، خار شدند، دارش و دستنج خود را از دست دادند، ولی پای بر جا ماندند بر باور خودشان. درود همه آزادگان بر شما همیهنان خوب زرتشتی ما باد که این همه رنج بر خود هموار کردید ولی استوار ماندید بر آیین‌های ایرانی. چون این روزگار بدهنجاری در بهمن یشت بدین گونه پیش بینی شده بود. این را برای شما خوانده بودم، شاید 2 بار خوانده بودم، ولی اگر زمان داشته باشم صدها بار دیگر هم خواهم خواند. این پیش بینی بهمن یشت رو ببینید چی کرده است. میگوید و چون اهریمن چیره گردد 100 گونه 1000 گونه 10,000 گونه دیوان. شما نگاه کنید این سران سپاه، این بسیجیان، این وزیران، همه انگاری که دیوانند، هیچ گونه همانندی با آدمی، با مردمیگری ندارند. 10,000 گونه دیوان از تخمه خشم و کین بر ایران شهر فرمان برآورند، همه چیز را بسوزانند و نابود کنند. آزادگی، مردانگی، این از اوستاس افشین جان که برای شما میخونم. آزادگی، مردانگی، بزرگمنشی، بهکیشی، خوشی، آسایش، شادمانی و همه کارهای نیک اهورایی را به تباهی کشانند و آنگاه با درندگی و ستمگری فرمان برند. جای شگفتی نیست. چند هزار سال پیش زراتشت بهرام‌پژدو، سخن پرداز خوشپرداز ایرانی که همروزگار سعدی و پیرو کیش زرتشت بود، این پیش بینی را این گونه به چامه می کشد: هزاره سرایت به ایران زمین، دگرگون شود کار و شکل بهین. یعنی آن ریختار زندگی بهین ایرانیان دگرگون شود پس از اسلام و مسلمانی. رسد پادشاهی به یک دیوکین، که دین بهی را زند بر زمین. این حالا شما خود پیدا کنید چه کسی را میگوید. رسد پادشاهی به یک دیوکین، کسی که کینه دیوی دارد. چه کسی دین بهی ایرانی را بر زمین زد؟ رسد پادشاهی به یک دیوکین، که دین بهی را زند بر زمین. برآید همه کامه جور و خشم، از آن دیو بیرحمت تنگ چشم. از ایران زمین و از نامآوران، فتد پادشاهی به بدگوهران. همه خطه پارس پرغم شود، به جای طرب رنج و ماتم شود. شود چیره بر خلق آز و نیاز، فزونی کند رنج و درد و گداز. بسی افتد در زمین بوم و برز همین کشتزار است، که ویرانی آرد به هر شهر و مرز. به بیداد کوشند یک بارگی، نرانند جز بر جفا بارگی. بارگی دوم یعنی اسب. کسی را بود نزدشان قدر و جاه، که جز سوی کژی نباشد راه. تنها کژاندیشان فرومایه و اهرمنخوی دیوسرشت می توانند بر کرسی فرمانروایی در پست وزارت یا نمایندگی در ستورگاه اسلامی فرازآیند. مردمان نیکسرشت راهی ندارند، نه در طویله اسلامی، ستورگاه اسلامی، نه در پست دولتی، نه در سپاه. ز مردم هر آن کس بود بدتر، بود هر زمان کار او خوبتر. دزدی، چپاول، اختلاس، باندبازی. نیابی در آن بد کسان یک هنر، مگر کینه و
فتنه و شور و شر، انفجار در کرمان این سو آن سو. نبینی در آن قوم رای و مراد، نباشد به گفتارشان اعتماد. هر چه میگویند دروغ است، نه نان و نمک را بود حرمتی، نه پیرانشان را بود حشمتی. جز آز و نیاز و بد و خشم و کین، نبینی تو با خلق روی زمین. بسی گنج و نعمت ز زیر زمین، برآرند آن قوم ناپاک دین. گاز را، نفت را، آهن را، مس را، سیم، زر، همه چیز. چو باشند بی دین و بی زینهار، ز پیمان شکستن ندارند عار. نه نوروز دانند و نه مهرگان، نه جشن و نه رامش نه فروردگان. بسی نعمت و مال گرد آورند، در بانک های جهان بیندوزند. مر آن را به زیر زمین گسترند، گنهکار باشند از کار خویش. نرنجند از شرم کردار خویش. ز مردم در آن روزگاران بد، ز 101 نبینی که دارد خرد. بسی نامداران و آزادگان، که آواره گردند از خان و مان. 8 میلیون، گاه گفته می شود تا 10 میلیون ایرانی، مردان و زنان فریخته، آواره در جای جای جهان. ردانی که در بوم ایران بوند، ردان، جوان مردان، جوان زنانی که در بوم ایران بوند، به فرمان ایشان گروگان بوند. شما نگاه کنید چند سده پیش این سخنان گفته شده است. آن پیشبینی اوستا که بهمنیش که مال هزاره هاست پیش، به این یکی دست کم 600-700 سال پیش. به فرمان ایشان گروگان بوند. شود جفت آن قوم بی اصل و بن، بسی دخت آزاده پاکتن. نیامد کسی را چنان رنج و تاب، به هنگام ضحاک و افراسیاب. داستان ضحاک و دیگران را خواندیم، ضحاک و فریدون را. میگوید این روزگار خامنه ای از روزگار ضحاک هم بدتر خواهد بود. روزگار اسلام و مسلمانی. نیارد پدر یاد فرزند خویش، از آن رنج و سختی که آید به پیش. با روی کار آمدن رضاشاه بزرگ و دیگر گون شدن ارزش‌ها، زرتشتیان نیز تا اندازه زیادی از زیر بار ستم 1400 سالی مسلمانان رستند و توانستند با هراس کمتری به میدان زندگی درآیند. ولی شوربختانه این روزگار بهی دیر زمانی نپایید. برای خانمانسوزی که 1400 سال پیش به دست دیوان بیابانگرد بر نیابوم اهورایی ما فرود آمده بود، در سال 57 کوچی یک بار دیگر رخ نشان داد. ولی این بار همیهنانم این تازیان بیابانگرد نبودند که با خون ایرانیان آسیاب‌ها چرخاندند. این بار این ایرانیان تازی پرست مسلمان بودند که با همازوری مارکسیست های اسلامی و حزب توده پشت به میهن کرده، میهن خود را با آتش کشیدند تا مشتی آخوند تبهکار را بر سر کار بیاورند و جان و مال و آبرو و وارامندی خود را و هم میهنانشان را در زیر نعلین آخوند در گذرگاه باد بگذارند. ایرانیان اگرچه برای خلالوش ایران ستیزانی خود تاوانی بسیار سنگین پرداختند، ولی همین انقلاب ننگین دامن اسلامی بود که پرده از روی زشتی ها برداشت و همای ایران را به رستاخیزی دوباره برانگیخت. خوشا که این بار زشتی اسلام و مسلمانی به دست خود مسلمانان رخ نشان داد. ایرانیان که در پی زشتکاری های ایران ستیزانه، زندگی ستیزانه،
شادی ستیزانه و زن ستیزانه ملایان و پیروان خرد باختشان از خواب 1400 ساله برانگیخته شده و خود را فریب خورده می‌دیدند، به جستجوی بیخوبان فرهنگ خود برخاستند و بران شدند تا به جای خوردن پسمانده‌های دلاشوب تازیان بر خوان پربار نیاکان خود بنشینند و تن و جان خود را توانی دوباره بخشند. چون این شد که رویکرد شورانگیز مردم به سوی فرهنگ ایران و آیین ورجاوند بنیاد نیاکانشان آغاز شد. در پی این همه زشتکاری حکومت ننگین دامن اسلامی و فروهر ایرانی بر سینه هر زن و مرد ایرانی درخشیدن گرفت. این برنامه نیز با پیشنهاد افشین گرامی و خواست شما جوانان نیکسرشت ایرانی ارمغانی است به جوانان دانشپژوه ایران در همین راستا. پیش از پرداختن به امشاسپندان بهتر است نگاهی داشته باشیم به برخی از واژه‌های بنیادین که در اوستا به کار رفتند. از آنجا که از این پس با گات‌ها سر و کار خواهیم داشت، نخستین بایستگی این است که بدانیم گات‌ها چیستند و چرا آنها را سرودهای مینوی میگویند، سرودهای بهشتی یا اندیشه انگیز. گات‌ها کهن‌ترین و والاترین بخش اوستا هستند که در میان یسنا جا گرفتند. بیشینه اوستا شناسان جهان گات‌ها را سرودهای اشوزرتشت برجاوند می‌دانند. زبان گات‌هایی یکی از زبانهای کهن هندو اروپایی و از خویشاوندان نزدیک زبان سانسکریت است. انگیزه این که آن را زبان گات‌هایی میگویند این است که بجز گات‌ها بنمایه دیگری از این زبان بر جای نمانده است. همین دگرگونی زبان گات‌ها با دیگر بخش‌های اوستا جای هیچ گونه دودلی برای اوستا شناسان بر جای نمیگذارد که این 17 سرود را از آن زرتشت بدانند. این واژه در زبان پهلوی به ریخت گاس یا گاه درآمد که گردآورد آن می شود گاسان یا گاهان، ولی بیشتر به همان ریخت گات‌ها به کار می رود و شناخته شده است. در نامه‌های بسیار کهن دین‌های برهمنی و بودایی گاتا یا گاثا به سروده‌ای گفته می شود که در میان سخنان ناسروده جا گرفته باشد. کاری مانند کار سعدی که می بینید یک سروده را در دل سخن ناسروده جا می دهد. گاسای اوستا نیز چنین بوده است. از همین رو آنها را گات‌ها نام دادند، یعنی سرودها، شکامه ها، چامه ها. این گونه نگارش در میان مردم جهان باستان به ویژه در میان تبارهای هندو ایرانی و هندو اروپایی کاربرد بسیار داشته است. برای اینکه از دامنه سخن بکاهند آن را کوتاه می‌کردند و ریختاری به آن می‌دادند که در یاد و ویر مردم بماند، یعنی آهنگ و وزنی به سخن می‌دادند که بر پایه این وزن و آهنگ سخن در ذهن برجا می‌ماند. گات‌ها از دیدگاه زبانشناسی و شیوه جهانبینی و هستی شناسی با دیگر بخش‌های اوستا ناهمسانی بسیار دارند. یعنی اینگونه نیست که هر آنچه را که در اوستا آمده است در گات‌ها هم ببینیم. گاه این دو را بارون یکدیگر می‌بینیم. یعنی گات‌های زرتشت آنگونه نیست که بگوییم چون در اوستا هست پس با همه اوستا سر سازگاری دارد. ندارد. بسیاری از بخش‌های اوستا با گات‌های زرتشت سر سازگاری ندارد. یعنی زرتشت گاه با برخی از آنها به ستیز هم برخاسته است. در آینده اینها را با هم نگاه خواهیم کرد. چه بسا واژه‌هایی که در گات‌ها آمده و در دیگر بخش‌های اوستا نیامده و مانند آنها را تنها در کهن‌ترین نامه‌های دینی برهمنان می‌توان یافت. گات‌ها دارای 5 سرودند. به روشنی دانسته نیست که خود اشوزرتشت
این بخشبندی را انجام داده یا سپستر پیروان او برای اینکه کار خواندن آنها را آسانتر کنند برابر وزن هر سرود یا شماری پاره های آن این بخشبندی را انجام دادند. این را ما نمی‌دانیم. زبانی که گاتها با آن به نگارش درآمد چندین سده پس از زرتشت اندک اندک جای خود را به گویش‌های دیگر سپرد و در فراموشخانه تاریخ جا گرفت. ولی سرودهای زرتشت در یادها ماندند و سینه به سینه از زادمانی به زادمان دیگر رسیدند و سرانجام اوستای نوین آنها را در دل خود جا داد و به ما رسانید. گمان می‌کنم افشین جان تا اینجا بسنده کنیم. در نشست آینده این سخن را با هم پی خواهیم گرفت. اگر پرسشی هست بله، دو پرسش. یکی این که میخواستم ببینم که چون بهمنیش رو شما قبلا هم خوندین، فکر کنم دوباره دیگه تو برنامه‌های گذشته و پیش بینی این روزگار امروزه، میخوام ببینم آیا در بهمنیش پیش بینی شده که ما کی از این روزگار میایم بیرون یا چه جوری از تو این سیاهی و تباهی میایم بیرون؟ آیا اینم پیش بینی شده؟ بله. این رو در بخش سوشانس با هم گفت. بله. بخش بزرگ ایرانی که سوشانس نام دارد از همین سوشانس ایرانی است که داستان عیسی مسیح برداشته شد، مسیحا که دوباره باز خواهد آمد، و داستان امام زمان، همین امام شاهنشین شیعیان، یک برداشت بسیار بسیار دبنگانه و بسیار خردسوزانه از این داستان سوشانس ایرانی است. آری، یه نگرانی نیست. اگر پرسش تو این است که باید همه چیز را سیاه ببینیم، نه، همه چیز بسیار روشن است. آری، اینها میآیند، آسیب میزنند، ویران میکنند، میکشند، تباهی به بار میآورند، حتی منش ایرانی را به تباهی میکشند، ولی سرانجام درست مانند یک شب تاریک است که خورشید رخ پنهان میکند، ولی سرانجام بامدادی در کار است. سرانجام باز هم خورشید خواهد تابید، باز هم روزگار درخشندگی پیش روی ماست. هرگز ناامید نمیشویم. سوشانس در راه است. بله. و پرسش بعدی این هستش که به هر حال ما الان اولین قسمت از اولین بخش از مجموعه امشاسپندان رو شما توضیح دادین و می‌خواستم ببینم که امشاسپندان آیا یه تعداد آدمن، آیا یه سری قانون، آیا یه سری ایزد، چیه این خود امشاسپندان چی هستن اصلا؟ این هم من در بخش‌های آینده به این نکته خواهم پرداخت، ولی که برای پاسخ تو رو داده باشم آدم نیستن. امشاسپندان در سرودهای زرتشت نیروهای نیک اهورایی هستند. امشاسپندان هم امروز هم با ما هستند. در تو به فراوانی من در تو دیدم این نیروی امشاسپندان، اون چی که زرتشت گذاشت می‌کنه. ولی در اوستا این گونه نیست. در اوستا 6 پرتو یا 6 فروزه از خود هستی بخش است، یعنی خود خدا یا اهورامزدا که در بالاترین بالا جا میگیرد و این اهورامزدا باید که فروزه هایی داشته باشد. به گفته تازیگویان باید صفاتی داشته باشد. در اونجا در قرآن خب صفاتش روشن است، قهر و کینه و انتقام و خارشماری و که میگوید مکار است و مذل است و منتقم است و ایناست. در اندیشه ایرانی 6 امشاسپند، 6 فروزه، 6 تابش، 6 صفت برای اهورامزدا قائل شدن که اینها رو یک به یک برخواهیم شد. و فرهنگ ایران بر این پایه استوار گشت. یعنی اگر این امشاسپندان رو، به باور من، اگر امشاسپندان رو از زیر کاخ فرهنگ ایران بیرون بکشیم، دیگر چیزی نخواهیم داشت که نامش را بگذاریم فرهنگ ایران. فرهنگ ایران از همینجا پایه‌ریزی می شود. نمیگویم چلچراغش هم از همینجاست، نه، ولی شالوده ها، بنیاد، پی همینجاست، در همین اندیشه. چرا؟ چون در بینش ایرانی خدا بن هستی است. این بن هستی چگونه بنی است؟ آیا خشم می‌ورزد، قهار است، جبار است، مکار است، منتقم است، ذو منتقم است؟ خب می‌شود این که در حکومت اسلامی می‌بینیم و در فلسطین و در طالبان
در نمیدونم داعش، در بوکو حرام. خب همین است، پایه اینجاست. پایه از بی خراب است، بد است، زشت است. چرا؟ چون بنیاد آن دین که الله هست مکار است، جبار است، قهار است، منتقم است، ذو منتقم است، حافظ است، خار کننده است. ایناست در اینجا وارون این است. حالا خواهیم دید که همشاسپندان که اصلا در نشست آیند. سپاسگزارم. پس تا ایده‌ای بعد. بدرود. ممنون.